یک یا دو هفته قبل از نوروز کشاورزان ختلانی در 12 ظرف نوهای دانگی را به آب تر کرده حاصل سال را فال میگیرند. ما این سال همه چی را تر میکنیم با روز امید که ما ایامی حاصل خوب به دست بیاریم. فال گرفتن در آوان نوروز که تا 20 روز در ختلان ادامه می‌یابد از رسوم است که مردم دهه چنار از نیاگان خود آموختند. تورخان سفرف حالا لوبیا و نسک را تر کرده بعد از یک هفته با دیدن نشء و نمای آنها تصمیم میگیرد کدام از آنها را میکارد. میسنجیم، سنجش میگذاریم که کدامش همین سال خوب نشء و نما میوان. اینا سملاک میگن مثال ما همین سال همین سملاک همون. قبل از شنانیدن تورخان سفرف گندم را برای سمنک تر کرد و بعد دیدن سبزش آن تصمیم گرفت از آن در زمینهایش بکارد. در مهلتی 8-9 روز انا سبزه همین قدر دمیده است. انا که این سالی سال خوب اومده است. انا که باقی گندمی که سبزیش کردگی در صحرا میره دوامش میبینیم. این گندمی رویده از همان تخمی سنجیده تورخان است و به گفت او فال گرفته‌اش نتیجه خوب داده است. وزی 50 زدگی زمین پشوندگی نشنوای خوب داره. معلومه که ای ما حاصل خوب به دست میاریم. اگر بهار سرد شود کشاورزان در این گونه گرمخانه ها غله‌دانه را می سنجند که آنها را در حوله هر دهقان دهه چنار می بینید. ترنمودن تخمی ها در آوان نوروز از اعتقادات مردم باشد هم یک تجربه معمولی کشاورزی است. به این وسیله کشاورزان تخمی را می سنجند تا پوچ نباشد. به تورخان نیاگانش نقل کردند. تاریخ این رسوم تا آوان ساسانی ها می رسد که قبل از هجوم اعراب در آخر عصر هفت از پادشاهان ایران بودند. همین روایت ها بود که در دوره ساسانی ها میگه که 12 ستونی گرد شکر می ساختن که همین رمزی 12 ماه را دارن. یک سال 12 ماه رمزی 12 ماه در همین دانگی 12 نمودی دانگی سال چی میکردن میشنوندن برای تجربه. به قبل تورخان این تجربه ده ها عصر را گذشته با وجود ترویج علوم کشاورزی هنوز هم از رعایت آن دهقانها فایده میگیرند. او رعایت تر کردن تخمی را قبل از کشت که فالبینی می شمارد بهتر میداند. میگوید هر نوروز آن را تکرار خواهد کرد و اینچنین فرزندانش این عنعنه را دوام میدهند.